خدایی دارم که در این نزدیکی است، نه در آن بالاها. مهربان، خوب، قشنگ، چهرهش نورانی است. گاه گاهی سخنی میگوید با دل کوچک من، ساده تر از سخن ساده من. او همانی است که در تارترین لحظه شب راه نورانی امید نشانم میداد. او همانی است که هر لحظه دلش میخواهد زندگیم پر شادی باشد. او مرا میفهمد، او مرا میخواهد، او مرا میخواند. به نام خدا. خورشید تابان سلام، مهتاب رخشان سلام، ای خاک پاکان سلام، میهن خوبان سلام. من بچه ایرانم، فرزند مام وطن، فرزندی با تدبیر، با امید، نماینده اتصال و گفتگوی تمدن‌ها و فرهنگ غنی پارسی. من ایرانیم. سپاس خواهم گفت آنان که مرا متولد کردند. سپاس میگویم وطنم را که من زاده وطنی فرزند پرورم. سلام، اما نه، صدها سلام بر رئیس جمهور دلهای ایرانیان. کسی که مدیریت بر قلبها را می‌داند و امروز اینجا از قلب کوچکم، من کودک ایران، کوچک امروز، بزرگ فردا بارانم. باران گویند هر آنچه که از دل برآید لاجرم بر دل نشیند و من حرف دلم را برای کسی میگویم که برای رسیدن به اهدافش به کمتر از ستاره‌ها رضایت نمی‌دهد. کسی که عشق، تدبیر، امید و اعتدال را در روح و روان ایرانیان جاری ساخت. رسولم محمد مصطفی فرموده خداوند کسانی را که دوست دارد حل مشکلات مردم را به دستان پرتوان او می سپارد. ای محبوب نزد خدا و خلق او، ای کسی که اقلیم قلبت را به نام ایرانیان حک کرده ای، زیبا تدبیر کردی، بی نظیر امید دادی و به موقع درهای بسته را باز کردی. جام جهان نمای میهنم را از برجام لبریز کردی و نشان ایرانی بودنم را بر جهانیان درخشاندی. حال دیگر میتوانم در پهن پیکر آسمان وطنم با امنیت به پرواز درآیم و به همتت آبهای همیشه فارسم راهوار جهانیان است. دست مریزاد که با ابتکارت حیات در رگ‌های خشکیده زاینده رود کارون و ارومیه مام وطنم جاری ساختی. این منم باران و دولتت نیز چون باران شفاف و آینه صفت است. دوست دارم رئیس جمهورم. باش که من کوچک بزرگ با تمام ایرانیان همراهت خواهیم ماند. باشید تا باشم، تدبیر کنید تا تدبیر کنم و امید دهید تا امید دهم. جناب آقای دکتر روحانی، چند وقت پیش من برای بازی در یک نقشی و برای ارتباط با حس و حال اون نقش عکسایی از بچه‌های جنگ زده رو به من نشون میدادن و واقعا تصور جنگ حتی برای لحظه‌ای برای وطنم منو خیلی خیلی ناراحت میکرد و جشن توافق هسته‌ای جشن خیلی بزرگیه. سفیران صلح ایران
با تلاش زیادشون پیامبر صلح و دوستی و برادری برای همه کودکان جهان شدن تا هیچ کودکی گونه‌هاش رنگ اشک نبینه به جز اشک شوق. البته این خاصی خدای مهربون هم هست، چرا که پیام پیامبران هم صلح و دوستی و برادری بود. و سلام منو به جناب آقای دکتر ظریف برسونید. و حالا من صحبتی دارم با تمام دنیا. As an Iranian girl, I wish peace for all the world. Let's pray for the world peace. چقدر تمرین کردی که حفظش کنی این جملات رو؟ جناب دکتر روحانی کردن تشکر از صحبات این قدیه که در اطفال می‌گذرنده یکی از مهم‌ترین کلاس چندی شما؟ کلاس چندی؟ من کلاس 4. ماشاءالله.